درود به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. من پرستش هستم و قراره توی این آموزش بهتون بافت این کیف دهان مخفی زیبا رو یاد بدم. اگر که مبتدی هستین و تا حالا کیف نبافتین بهتون پیشنهاد میدم که حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. سایز این کیف حدوداً 18 در 16 سانته. برای شروع یه سری متریال احتیاج داریم که اینجا من بهتون معرفی میکنم. من از مکرمه 5.5 سوزنه استفاده میکنم، رنگ نسکافه‌ای. برای بافت این کیف حدوداً 130 گرم مکرمه احتیاج داریم. شما میتونید این کیف رو با هر نخی که خودتون دوست داشته باشید ببافید. از قلاب شماره 6 برای بافت کفی و بدنه استفاده میکنم. از فریم طلایی استفاده میکنم. سایز فریم من حدوداً 17 سانت هستش. برای شروع بافت کفی یه مقدار از نخ رو باز میکنم. نخ رو میندازم دور انگشتام. نخ بزرگتر رو دور نخ کوچیکتر میپیچونم و یک حلقه جادویی میزنم. به شکل توی ویدیو قلاب رو از نخ اول به نخ دوم میرسونم و اونو میچرخونم و یک دونه زنجیره میزنم. بعد از اینکه زنجیره اول رو زدم 2 تا دیگه زنجیره هم بهش اضافه میکنم. داخل حلقه جادویی رو ما باید 12 تا پایه بلند ببافیم. نخ رو میندازم روی قلاب، یه نخ میگیرم، 2 تا نخ رو با هم یکی میکنم، دوباره یه نخ میندازم روی قلاب و اون 2 تای دیگر هم یکی میکنم. این کار رو ما تا 12 بار باید انجام بدیم. حتما دقت کنید که تعداد پایه هاتون درست باشه، اونا رو کوچیک یا بزرگ نبافید. خب تا اینجا بافت من تکمیل شده. من رج اولم رو بافتم. 12 تا پایه بلند دارم. حتما سوراخ وسط کار رو جمع کنید که داخل کار مشخص نباشه. از نخ کوتاه‌تر کمک میگیرم و اون سوراخ وسط رو جمع میکنم. برای اتصال 3 تا زنجیره میشمارم. 1 2 و 3. از 4می قلاب رو وارد میکنم. نخ میگیرم و اونو از حلقه قبلی رد میکنم. با این کار من اتصال رج به رج زدم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. کاری که ما باید تو این رج انجام بدیم، زیر تمامی زنجیره هامونو باید 2 تا پایه بلند ببافیم. من دوباره نخ رو میندازم روی قلاب رو رد میکنم از زیر زنجیره، نخ میگیرم، 1 بار 2 تا یکی میکنم و دوباره بار دوم. تمامی زنجیره ها باید 2 بار بافته بشه. این کار رو من تا انتهای رج انجام میدم. خب دوستان، بافت من تا اینجا تکمیل شد. تعداد پایه های من 24 تا هستش. حتما شمارش رو انجام بدین که کم یا زیاد پایه نبافین. دوباره میخوام اتصال بزنم. 3 تا زنجیره میشمارم. از 1/4 قلاب رو وارد میکنم. اتصال ساده یا رج به رج میزنم. و دوباره 3 تا زنجیره میزنم. توی این رج کاری که من باید انجام بدم اینه که اولین زنجیره رو 2 تا پایه بلند بزنم.
و زنجیره بعدی رو 1 دونه پای بلند. تو این رج ما فقط 1 دونه پای بلند اضافه میکنیم. من این کار رو تا انتهای رج ادامه میدم. بعد از اینکه 2 تا پای بلند من کنار همدیگه تموم شد، دوباره 1 دونه پای بلند به زنجیره بعدی اضافه میکنم. بافتم تا اینجا تکمیل شد. من اینجا 36 تا پایه دارم. اتصالم رو زدم و 3 تا زنجیرم هم بافتم. دوباره نخو میندازم روی قلاب. برای رج 4 اولین خونه رو من 2 تا پایه بلند زیر زنجیره میبافم. زنجیره بعدی 1 دونه پایه بلند و زنجیره بعدی هم 1 دونه پایه بلند. همطور که میبینید تو این رج هم من تعداد یکی ها رو اضافه کردم و اینجا من 2 تا یکی اضافه کردم. دوباره دونه بعدی رو من 2 تا پای بلند زیر 1 دونه زنجیره میبافم و زنجیره های بعدی رو هر کدوم رو 1 دونه پای بلند. بافتم و تا انتهای رج ادامه میدم. بافت من تکمیل شد. تا اینجا من 48 تا پایه دارم. این آخرین رجی بود که من بافتم و دیگه قرار نیستش که ما رج بعدی رو ببافیم و اضافه کنیم. اندازه دایره من حدوداً 18 سانت هستش. دوباره من 3 تا زنجیره میشمارم و از زنجیره 4 قلاب رو وارد میکنم. اتصالم رو میزنم و 1 دونه هم زنجیره اضافه میکنم. برای بافت این ردیف که میخواد بافت بدنه ما میشه، قلاب رو باید از وسط زنجیره ها وارد کنیم. دقت کنید که حلقه پشتی هم قلاب از اون وارد میشه. نخ میگیرم و 1 دونه پای کوتاه داخل هر کدوم از زنجیره ها من میزنم. تعداد پای کوتاه ما میشه 48 تا. این کار رو تا انتها ادامه میدم. بافت من تا اینجا تکمیل شد. تمام دورگیری رو انجام دادم. از اینجا به بعد دیگه میخوام شروع کنم به بافت بدنه کیفم. قلاب رو از اولین زنجیره که میبینم وارد میکنم. حلقه نخو میندازم روی دهانه قلاب
و نخو به سمت داخل میکشم. کاملا قسمت اتصال و نخش رو بکشین که درزش مشخص نباشه. بعد از اینکه من نخو کشیدم، یک دونه زنجیره میزنم و بعد شروع میکنم از زیر تمامی زنجیره ها هر کدوم یک دونه پایه کوتاه یا گندمی میزنم. بافت ما تا انتهای رج به شکل پایه کوتاه هستش. دقت کنید که تمامی زنجیره هاتون بافته بشه و زنجیره جا نمونه. بافت رج اول من تکمیل کردم و خروجی کارم به این شکل در میاد. دوباره از زنجیره اول من قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم و به سمت داخل میکشم و یک دونه هم زنجیره میزنم و بعد دوباره از زیر تمامی زنجیره هایی که وجود داره هر کدوم یک دونه پایه کوتاه یا گندمی میبافم. این کار رو من تا انتهای رج انجام میدم. من بافتم رو تکمیل میکنم، حدوداً تا چند رج میبافم و تکمیل شده کارم بهتون نشون میدم. خب دوستان، من بافت دیواری کیفم تا اینجا تموم شد. شکل نهایی کیف به این شکل در میاد. گندمی ها یه مقدار حالت زبدری داره و این شکل بافت هستش. خط اتصالم که داخل کار کاملا مشخصه. ارتفاع کار من از لبه بالا تا قسمت پایین حدوداً 17 تا 17.5 سانت هستش. بعد از این قراره که کار رو دورگیری کنیم. دورگیری هم باعث زیبایی کار میشه، هم باعث میشه که قسمت دهانه کیف کاملا جمع بشه و حالت قشنگتری به خودش بگیره. تمام زنجیره هایی که وجود داره از لبه بالاییش من قلاب رو وارد میکنم و روی هر کدوم یک شلال ساده یا یک بست ساده میزنم. من این کار رو تا انتهای رج ادامه میدم. دورگیری کار من تموم شد. شکل نهایی کار به این صورت در میاد. من تمامی زنجیره ها رو به جز زنجیره آخر بافتم. بعد از این کار رو باید کور کنیم و نخو از داخل اولین زنجیره‌ای که بافتم و بعد از آخرین زنجیره رد میکنم و در نهایت کور میکنم.
رسیدیم به آخرین مرحله کار. من فریم رو روی دهانه کیف میذارم. باید تمامی سوراخ‌هایی که روش وجود داره رو با نخ پلاستیکی یا نخ نایلونی اونا رو کوک بزنیم. کوک زدنش هم خیلی ساده است. مثل کوک معمولی میمونه و میتونید اونو کاملا روی کیفتون فیکس کنید. من دوخت فریم رو انجام دادم. کاملا روی دهانه کیفم فیکس شده و کاملا محکمه. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشین و عکس کار خوشگلتون رو با آدرس اینستاگرام من که داخل بایوی چنلم هستش اونجا برای من ارسال کنید.